سلام، به سومین روز از مسیر آرامش خوش آمدید. تا اینجا یاد گرفتیم چطور با تنفس در لحظه حضور پیدا کنیم. حالا وقتش است یک قدم نزدیکتر بشویم. مشاهده ذهن بدون قضاوت. اگر جلسات قبلی را مشاهده نکردی لطفاً به آن برگرد و اگر این ویدیوها را دوست داری با لایک و کامنت و سابسکرایب کردن حمایت خود را نشان دهید. ذهن تو مثل یک آسمان هست، گاهی صاف و آبی، گاهی پر از ابر و رعد و برق. اما تو آسمان نیستی، تو آن کسی هستی که آسمان را تماشا می کند. آرام بنشینید، بدن راحت باشد، چشمها را ببندید، کمر صاف اما نه منقبض. تمام توجه به تنفس و بدن. چند نفس عمیق بکش و اجازه بده بدنت رها بشود. حالا ذهن را فقط نگاه کن. افکار می آیند و می روند. تو فقط میانشان هستی، بدون اینکه بخوای تغییر بدهی. مثلا ممکن است فکری بیاید امروز کار زیاد دارم، یا من هنوز خوب مدیتیشن نمی کنم. در این لحظه فقط بگو فکری در ذهنم هست، فقط یک فکر، اما حقیقت ندارد، و برگرد به تنفس. نه دنبال فکر برو، نه قضاوتش کن. تو فقط تماشاگر ذهن هستی، نه قاضی آن. اگر حواست پرت شد مشکلی نیست. همین که متوجه شدی یعنی آگاه شدی. با مهربانی برگرد به لحظه حال. با هر دم با خود تکرار کن من در حال پذیرش لحظه اکنون هستم. با بازدم بگو اجازه می دهم که هر چیز غیر ضروری از من عبور کند. دم با خود تکرار کن من ناظر ذهنم هستم، نه برده آن. بازدم تکرار کن هیچ چیز نیاز به تغییر ندارد، فقط نظاره‌گرم. دم تکرار کن این فقط یک فکر است و من بزرگتر از افکارم هستم. بازدم تکرار کن همین لحظه کافی است، من همین حالا در امنیت هستم. دم تکرار کن ذهنم مانند آسمان است و افکار همچون ابرهایی که می‌گذرند. بازدم من با نرمی به لحظه اکنون باز می‌گردم، دوباره و دوباره. الان حواست کجا بود؟ اگر ناظر بودی که خیلی عالی، ولی اگر دنبال افکار رفتی و یا در آنها غرق شدی مشکلی نیست. بدون قضاوت با مهربانی برگرد به لحظه حال. تو افکارت نیستی. یادت باشد آرامش این نیست که ذهن خالی باشد، بلکه یاد بگیری با ذهن خودت دشمن نباشی.
خیلی ممنون که تا اینجا پیش آمدی. امشب یا فردا فقط 3 دقیقه به ذهنت گوش کن. هر فکری که آمد فقط بگو این یک فکر است، حقیقت ندارد. تا جلسه بعدی هر موقع هر فکری آمد با نرمی نگاه کن، مثل عبور ابر از آسمان وجودت.